آقا بفرمایید. داور عزیز، میدان دو آرش یداللهی، احمد ثانی. یداللهی، احمد ثانی. آقای هدایتی چرا نمیای آقا؟ آقای داور سود بزن. خب آرش داخل احمد ثانی، علی احمد ثانی، مرتبه اول. علی احمد ثانی، ندای دوم. اومد. بعد از این کشته حسین اصغری، عبدالله عبدی، اویس فضل‌زاده، جابر رحمتی. یه روز 4 تا کسی رفت از مسئله، یه 4 تا نرفتن کشت 90 میره. خیلی ممنون از خبرنگاران عزیز. تو رو خدا دیگه اجازه بدید ما یه ذره صدام رو سر بدیم و کشتی ها رو ببینیم. بفرمایید. عبدالله عبدی، حسین اصغری. بیا اصلا آقا خسته نباشی. نود کیلوگرم حتما باید فینالیست مشخص بکنید. فقط فینال 90 رو باید مشخص کنید چون فردا کشتی دوره‌ای داره. خب یه اعلام به ما کردن که بهتون اعلام بکنیم به این شکله: هم پهلوانان پیشکسوتان میخوان کشتی بگیرن، هم منفی 90 فردا باید 10 بله آره 10 صبح آغاز کشتی های پیشکسوتان و منفی 90. حاجی قطعنه؟ نه